بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام و وقتتان بخیر. به ادامه جلسات درسی شناخت حروف خوش آمدید. دوستان عزیز، به خاطر حمایت بیشتر لطفا بوده کانال آموزشی اکادمی آنلاین دانا را سابسکرایب نمایید. حرف ام صدای میم را افاده می کند، مانند milk، mother، major. حرف ان صدای نون را بیانگر است، در ختم کلمات بعد از ام قرار بگیرد، تلفظ نمی شود، مانند nice، need، autumn. حرف پی صدای پی را بیانگر است، در آغاز کلمات قبل از اس و یا هم ان قرار بگیرد، تلفظ نمی شود، مانند پیپ، سایکولوژی، نمونیا. وقتتان خوش. خدا نگهدار.